ضرب‌المثل و مقال‌های عربی. زبان شمشیر برنده است و سخن تیر خلنده. آدمی را از دل و زبان می‌شناسند. خاموشی نیز جواب است. کسی که بسیار قسم خورد بسیار دروغ میگوید. سر خود را دل خود بهتر نگاه می‌دارد. گنگ دانا به از ابله سرگپ. چاه خالی با شبنم پر نمی شود. شناوری را در خشکی نمی آموزند. شریک تو دشمن تو. خر خر است گرچه خزینه سلطان را برد. خواهی که درخت چپه کنی ریشه‌اش را کاب. اسلحه ضعیف شکایت است. از زینت قفس پرنده سیر نمی شود. خر سیر علف را تیت می کند. اگر دعای سگ قبول می شد استخوان می بارید. یک تجربه بهتر از 7 نصیحتنامه. یاری سری وقتی نشانه جوانمردی است. راست بگو اگرچه آن ضد توست. دروغ درد است، راستی دوای آن. دروغ گفتی آن را در خاطر نگاه دار. با شرافت گل علف‌های بیگانه هم آب می‌خورند. همین که بیمار شفا یافت طبیب را فراموش می‌کند. غلبه بر ناتوان شکست خوری است. دو سگ یک استخوان را تقسیم نمی کنند. محبت پرده عیب هاست.